سلام دوستان عزیز، امیدوار هستم در هر جایی که هستین جور و صحتمند باشید. امروز من یک ویدیوی موتوولاگ از قسمت یا شهر باتم برای شما تهیه میکنم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتان بیاید. دوستا، کشور اندونزیا یک کشور سرسبز با آب و هوای بارانی است. یک کشور طبیعت بسیار زیبا و دیدنی داره که از قشنگترین جاهای میتونیم جزیره بالی را نام ببریم. جزیره بالی یکی از مشهورترین مقاصد گردشگری در دنیا به حساب میاد. جزیره باتم هم یکی از 17,000 جزایر اندونزیا است که در نزدیکی کشور سنگاپور واقع شده. این شهر صنعتی یکی از بزرگترین شهرهای جزایر ریو به شمار میره که تعداد 1,200,000 نفر در خود جای داده است. بیشتر نفوس شهر را کسانی تشکیل میده که خارج از شهر از شهرهای دیگه اندونزیا، از نقاط مختلفی اندونزیا برای کار کردن در این شهر آمدند. امیدوار هستم در آینده ها بتونم ویدیوهای بسیار قشنگی را از نقاط مختلفی شهر باتم و شاید هم شهرهای دیگه اندونزیا، جاهای قشنگ دیدنی دیگه اندونزیا را برای شما ریکارد کنم و از طریق همین چینل به اشتراک بگذارم. دوستا، در اینجا هم در دست راست بزرگترین و مجهزترین شفاخانه شهر ما است، اول بروز. خب دوستا، ما چینل جدیدن شروع کردیم. نظرات شما و پیشنهادات شما حتما کمک بزرگی خواهد بود بریم تا بتونم ویدیوهای قشنگ، ویدیوهای جذابتری را برای شما ریکارد کنم. خب این موتوری که پیش روی ماست یک رقم ویب دود منه که ما در اول فکر کردم شاید موتورش خراب شده چه قسمی، پسند متوجه شدم که ویب است یا مو سیگریت برقی به اصطلاح بچه ها. خب دوستان، فراموش نکنید که نظراتتان را در بخش کامنت برایم بنویسید. این بود از ویدیوی امروزی. ویدیو را شما تا آخر ببینید تا ویدیوی بعدی. خدایا رو مددگارتان.